تو چی فکر کردی ها؟ بر چه اساسی همچین حرفی زدی؟ این چیزا برات مسخره بازی، ازدواج برات مسخره است. هن تو منو چی فرض کردی ها؟ من اون آدم ترسوام که نصف را کسی رو ول کنم؟ من کسیم که پشت حرفم با این هستم؟ آره، من شاید آدم بیگناهی نباشم، اما این کار زشت و ناپسندم نمیتونم بکنم. باشه، اگه تو میخوای این کار رو انجام بدی آزادی. اگه دیگه این حرف رو به هم بزنی زبون تو از حلقومت در میارم. اینو بهت قول میدم، بهت قول میدم.